فتنه شیعه‌گری در تاجیکستان. ائمه و خطبا و علمای تاجیک سخت‌ترین پایگاهی بودند که دین تشیع تکفیری نمی‌توانست به راحتی در آنها نفوذ کند. علمای تاجیکستان بزرگترین دین را بر این ملت دارند. در طول سالیان دراز سایه شوم کمونیست بر این ملت، این علمای تاجیکستان بودند که دین را در میان ملت مسلمان این مرز و بوم زنده نگه داشتند. تنها برخی از ملانماها که به خاطر تصرفات ناشایست خود از چشم ملت برومند تاجیک افتاده بودند و در جامعه پایگاهی نداشتند، برای کسب دنیا دین خود را دودستی به نظام آخوندی ایران فروخته در مسیر فتنه افروزی با اهریمن همگام شدند. ایشان قیام الدین که بنا به دلایل بسیار از جامعه ایمانی تاجیکستان طرد شده بود، برای کسب دنیا دست به دامان بلوی های منحرف پاکستانی شد. پس از کوتاه مدت آنها نیز از دست طمع او به تنگ آمده او را از خود طرد کردند. پس از آن راهی عربستان سعودی شده سنگ سلفی گرایی را به سینه زد. سلفی نما شدن نتوانست جشه و حرص دنیا پرستی او را که سرپرست خانواده بزرگ با 4 زن و نزدیک به 40 فرزند است اشباع نماید. این بود که راهی ایران شده خود را از نوادگان حضرت امام علی رضی الله عنه جا زد و با چاپلوسی در محضر برخی از آخوندهای درباری امثال آیت الله مکارم شیرازی، آیت الله جواد آمولی، آیت الله جعفر سبحانی و آیت الله نوری حمدانی توانست خود را به منافع درآمد ایرانیان نزدیک گرداند. داملا معروف جان استراوشنی از جمله دیگر افرادی بود که چون ایشان قیام الدین به خاطر تصرفات ناشایست خود از حزب نهضت اسلامی و از مجتمع ایمانی تاجیکستان طرد شد. این فرد همراه با دامادش سید یونس استراوشنی گرداننده سایت فتنه افروز کیمیای سعادت از جمله ملاهایی هستند که به خاطر رسیدن به دنیا دین و خاک و بوم خود را به اهریمن فتنه افروز فروختند. سید یونس که سایتش مدت سالی است که بند است، بنا به گفته ها به حزب الله لبنان پیوسته و در مافیای حزب الله به چریکی گرفتن جوانان تاجیک و افغان و بردن آنها به جبهه های سوریه برای کشتن مسلمانان ایفای وظیفه می کند. ملاهای دیگری نیز هستند که به گونه‌ای با تشیع تکفیری همراهند و برای رسیدن به دنیای فانی صحابه و یاران رسول اکرم صلی در کنار فعالیت‌های رسانه‌ای گسترده رادیوی خراسان به زبان تاجیکی، 10 سایت بر رسم الخط تاجیکی از سوی رژیم فتنه افروز ایران برای مسخ ملت برومند تاجیک و تغییر هویت دینی آن به راه انداخته شده است. در سال 2006 میلادی در شهر دوشنبه، رئیس جمهور ایران جهت کارآفرینی برای دوست نزدیکش آقای شیردوست پس از پایان خدمتش به عنوان سفیر ایران در تاجیکستان با رؤسای تاجیکستان و افغانستان طرح راه اندازی شبکه نوروز را مطرح کرد. هزینه هنگفت این طرح از بیت المال ایران بیرون رفت و توسط مشایی پدرزن پسر احمدی نژاد بالا کشیده شد و به شکرانه خداوند این پروژه ویرانگر تا کنون برپا نشده است. زنان از جمله مظلومترین اقشار جامعه تاجیکی می باشند که از تیررس مافیای تکفیری آخوندهای قوم دور نبوده اند. در کنار برپایی برنامه‌های عقیدتی سیاسی و تربیت بر مبانی تشیع تکفیری، قریب به اتفاق زنهای تاجیکی که به دام تشیع سیاسی گرفتار شده اند به سوی فساد و فحشا به نام ازدواج موقت و به عبارت آشکارتر روسپیگری زیر پرچم مذهب سوق داده شده اند. از آنجا که 2 میلیون جوان تاجیک زیر فشار زندگی مختل از کشور خود فرار کرده در روسیه در پی لقمنانی جان میکنند، زنها و خانواده های بی سرپرست آنها با مشکلات بسیار زیادی دست به گریبانند. این فضای آشفته بازار شیعیان هوسران ایرانی را در این کشور پر رونق کرده است. خانم ظرفا رحمانی، مسئول امور فرهنگی حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، در این باره اذعان داشت که امروزه در موارد زیادی زنان تاجیک با مردان ایرانی ساکن این کشور ازدواج موقت می کنند. این زنان از هیچ گونه حقوق و یا حمایت برخوردار نبوده، پس از ترک همسر دردناکترین پیامدهای این ازدواجها کودکان می باشند. عبدالبصیر سعیدوف از امامان جمعه شهر دوشنبه در 8 ژوئن 1391 به صراحت از این فاجعه پرده برکشیده متعه یا ازدواج موقت را راهی برای قانونی کردن روسپیگری دانست و اعلام داشت این جنایت هرگز ازدواج شرعی شمرده نمی شود و از نظر دین گناه کبیره محسوب می شود.
بسیاری از تاجیکان از اینکه تعداد زیادی از مردانی که جهت اشباع شهوت خود در ایام نوروز و تعطیلات تابستان به این کشور سفر می کنند، از جمله آخوندهای مافیای حاکم بر ایران هستند. آنها تلاش دارند با ازدواج با دختران زحمتکش تاجیک خود را در بافت اجتماعی جامعه تاجیکستان داخل کرده، زهر افکار تشیع را به ملت بیسواد و پاک دل تاجیک تزریق کنند. آنچه بیش از همه آینده جامعه تاجیکستان را چه در سطح حکومتی و مدیریت و چه در سطح جامعه مدنی به شدت تهدید می کند، قدرت گرفتن فارغ التحصیلانی است که از ایران به تاجیکستان می آیند. اینها چون از ایران معاش و یا حقوق می گیرند، نیازی به ترک کشور به روسیه ندارند و از مشکلات بیکاری نیز مسئول هستند. این افراد گول خورده در کوتاه مدت تشیع سیاسی که اکنون در جامعه تاجیکستان رشد کرده و تا حد زیادی حتی نهضت اسلامی این کشور را که بزرگترین فعالیت مذهبی را رهبری می کند تحت شعاع قرار داده و تشیع اعتقادی بدل می کنند. قدرت گرفتن افرادی چون تاج الدین عصام‌الدینوف فارغ التحصیل جامعه مصطفی قم که اکنون ریاست دانشکده اسلامی را در اختیار گرفته و تلاش دارد تا دعوتگران مؤمن و اساتیدی را که از کشورهای مصر، سعودی و پاکستان فارغ التحصیل شده اند از سر راه خود برداشته، کاسه لیسان تشیع تکفیری ایرانی را در جای آنها جایگزین کند و با تغییر کتاب‌های درسی از هان آینده سازان جامعه را آلوده گرداند. برای آینده تاجیکستان بسیار خطرناکند. راه یافتن این افراد در سیستم مدیریتی جامعه تاجیکستان و چیره شدن آنها بر دانشگاه‌ها و آموزشگاه‌ها و مدارس و داخل کردن افکار تشیع در کتاب‌های درسی نه تنها هجوم فرهنگی خطرناک محسوب می‌شود، بلکه جامعه موحد تاجیکستان را دو دسته کرده فضای پر از آشوب همراه با جنگ‌های مذهبی چون لبنان، عراق، سوریه و یمن را برای آینده تاجیکستان رقم می‌زند که نه تنها حکومتداران اولین هیزم سهلنگاری این جنگ ها خواهند بود، بلکه غفلت آنها آتش در خرمن تاجیکستان زده خدای ناخواسته آن را به گورستان مرگ بدل می کند. ایران با سرمایه گذاری های کلان و شراکت با چپاولگران و دزدان ریشه‌دار در بازار تاجیکستان که در رأس اهرم حکومت قرار دارند، در روند سیاست گذاری تاجیکستان دخالت مستقیم دارند. ایرانی که بحران‌های اقتصادی کمر ملت آن را شکسته، در تاجیکستان شهرک‌های تجارتی و کارخانجات و بند برق یا سد سنگ توده و پروژه‌های پرهزینه دیگری را طرح‌ریزی می‌کند. آیا هرگز گمان می‌رود که گربه گرسنه برای خدا ماهی گیرد؟ غرور چیره شدن بر حکومت و جامعه تاجیکستان برای سردمداران ایرانی تا بدان جا رسید که روحانی رئیس جمهور این کشور در تاریخ 11 سپتامبر سال 2014 از ایران ستیزی در تاجیکستانی که آن را مستعمره و سران آن را غلامان حلقه به گوش و ملت آن را کاسه لیسان خود تلقی می کرد شکایت داشت که چگونه چنین ملتی به خود اجازه می دهند بر علیه سیاست های ما لب به دهان گشایند. تمامی فعالیت‌های اقتصادی و ریشه‌های عمیق سیاسی و تهاجم فرهنگی ایران در جهان گام به گام با فعالیت‌های نظامی همراه است. ایران نیز به بهانه‌های بسیج دانشجویی و غیره جوانان و کودکان تاجیکی را که به ایران می‌برد طی پروژه‌های پنهانی آموزش نظامی داده برای کودتا و یا ترورها و آتش افروزی در آینده آماده می‌کند. آیا ماری که ملت‌های مسلمان عراق، سوریه، لبنان و یمن را گزید و ملت مؤمن تاجیکستان رحم خواهد کرد؟ جا دارد سیاستمداران وطن دوست و ملی گرایان تاجیک با علما و اندیشمندان و جامعه روشن و آگاه جوان این سرزمین همگام شده با اصلاحات اقتصادی و آزادی‌های فردی و عدالت اجتماعی مهار آینده کشور را به دست گیرند و با تهاجم فرهنگی شیعه تکفیری مقابله کرده با بیدار ساختن دانشجویان تاجیکی که به ایران رفته اند نگذارند تاجیکستان طامع فتنه و آشوب و برادرکشی گردد. چرا تاجیک مؤمن برای به ثمر رساندن سیاست‌های بیگانه کشور خود را به آتش کشد؟ بار الها، سرزمین عزیزمان تاجیکستان و سایر کشورهای مسلمان و ملت‌های جهان را از فتنه و آشوب آتش افروزان در امان دار. آمین یا رب العالمین.